در دنیایی که انسان با چاقوی منطق جهان را بریده و تکه تکه کرد، جایی پیدا شد که منطق از توضیح عاجز ماند. اونجا فیزیک کوانتومی بود، جایی که واقعیت دیگه مثل قبل رفتار نمی کرد. درون اتم ذره ها مثل خیال تغییر می کردن. گاه ماده بودن، گاهی فقط موجی از احتمال و دانشمندان فهمیدن که حتی نگاه انسان میتونه مسیر حرکت ذره رو عوض کنه. این دیدن خودش بخشی از واقعیت شد. همونجا بود که علم برای لحظه‌ای سکوت کرد. چون قرنها پیش عرفا هم همینو گفته بودند. مولانا نوشته بود هر چیزی را بیننده‌ای به کار است تا آن چیز پیدا شود. و حالا علم با زبان فرمول و آزمایش داشت همون راز رو دوباره بیان می کرد. در آزمایش معروف نور، وقتی کسی به ذره نگاه می کرد، رفتارش تغییر می کرد. اگر دیده نمی شد یه جور، اگر دیده می شد جور دیگه. انگار آگاهی ما بخشی از ساختار جهان شده و این یعنی علم و عرفان، دو جاده جدا که حالا به یک نقطه می رسن. عارف‌ها با حضور و شهود به دنبال حقیقت بودند. دانشمندها با ابزار و محاسبه. ولی هر دو به یه چیزی رسیدن: واقعیت ثابت نیست. جهان بیرون آینه ذهن ماست و این سوال بزرگ رو به وجود آورد: آیا ما فقط ناظر دنیاییم یا خودمون در ساختش نقش داریم؟ اگه نگاه ما حرکت ذره رو تغییر میده، پس ذهن ما چقدر قدرتمنده. در عرفان 1000 سال پیش نوشته شده بود: تو همان چیزی هستی که می نگری. و امروز علم همین جمله رو با زبان فیزیک تکرار میکنه. در فیزیک کوانتومی دو ذره جدا با فاصله میلیاردها کیلومتر میتونن همزمان واکنش نشون بدن. عرفان میگه همه هستی از یک جوهر ساخته شده. هیچ جدایی واقعی وجود نداره. فقط ذهن ما دیوار کشیده. وقتی علم و روح به هم نزدیک میشن، یه لحظه خاص اتفاق میفته. لحظه‌ای که انسان میفهمه فهمیدن کافی نیست، باید درک کرد. کوانتوم از ما میخواد تماشا کنیم بدون قضاوت. عرفان از ما میخواد حضور داشته باشیم بدون ترس. و بین این دو یک سکوت به وجود میاد. سکوتی که خودش زبان حقیقت میشه. شاید روزی علم و روح در هم حل شن، نه برای اثبات هم دیگه، بلکه برای فهمیدن این راز ساده: ما کی هستیم و چرا جهان فقط وقتی نگاهش میکنیم زنده میشه.